به نام خدا. سلام و خدا قوت به همگی. تو این جلسه میخوایم شیپ مودیفایر تویست رو با هم دیگه بررسی کنیم که خیلی هم ساده و راحته. توی همین پلیلیست شیپ افتر افکت هم قبلا یه اشاره کوچیکی بهش کرده بودیم. خب اول خود تویست رو بهتون توضیح بدم. ببینید اگه شما بیاد یه خطی اینجا بکشید، حالا باید صاف باشه دیگه، صاف رسمش کنید. شیفت رو بگید که صاف رسم بشه. من اینجا میام وسط چینشم میکنم و فیل رو نمیخوام، روی استروک میخوام کار کنم. مثلا 20 تا ضخامت استروک میدم. حالا ابتدا انتهاش رو هم گرد میکنم که حالا لازمم میشه. از اینجا شما اگه بیاید شیپ مودیفایر تویست رو بهش اضافه کنید، دو تا پارامتر بیشتر نداره. یه انگله که میاد اینجا این تاب خوردگی رو باش زیاد و کم میکنید، یکی هم سنتر هستش که این محور تاب خوردگی رو باش میشه جابجا کرد. مثلا محورش الان وسطه، من میخوام بیارمش مثلا سمت راست، اینو بیارید این سمت، میبینید محورش به این سمت کشیده میشه. یا نه میخواید محورش رو بیاید بالاتر. حالا اینا بسته به انیمیتی که میخواید بکنید و کاری که میخواید انجام بدید فرق میکنه. الان من میخوام که همین محورش وسط باشه، یعنی سنتر رو همین 0 و 0 میگذارم که باشتش و میام انگل رو حرکت میدم. میبینید که خط اون رو به صورت مارپیچ میاد در میاره. خب من میتونم اینجا بیام به همین انیمیت بدم، یعنی انیمیتش کنم روی انگل و این شکلی مثلا بیاد از اینجا مثلا انیمیت بشه، حالا تا آخر کامپوزیشن بیام این شکلیش کنم. ولی من نمیخوام این شکلی باشه. الان من میخوام که داخل عینکم قرارش بدم و هرچی که این انگل رو بیشتر کنید این موجها بیشتر میشه، فاصله شون از هم دیگه کمتر میشه و این نوع انیمیت مد نظر من نیست الان. پس میام اینجا کیفریم رو پاک میکنم. حالا مثلا این شکلی باشه اوکیه. و حالا برای اینکه این خودش بچرخه میام از روتیشن خود لایم استفاده میکنم. روتیشن رو اینجا با زدن آر فراخوانیش میکنم. ببینید الان روتیشن رو که حرکت بدم همون حالت موجگونه‌ای که میخوام ایجاد میشه و فاصله بین این خطوط هم برام حفظ میشه. حالا بسته به انیمیتی که میخواید انجام بدید گفتم دیگه، حالا کاری که میخواد انجام بدید میتونید پارامترهای مختلف رو تغییر بدید. چون انکر پوینتش هم وسط هست، یعنی حتما وسط قرار بدید که این روتیشنه حول این مرکز بیاد بچرخه. من اینجا میام آلت کلیک میکنم و کد اکسپرشن تایم رو بهش میدم که دیگه نخوام کیفر من بزنم، ضرب در 100ش میکنم و میبینید که این حالت حالا مارپیچ گونه برای من به درستی ایجاد میشه. خب میام داخل اینجا که عینکم قرار داره، حالا شیپایی که اینجا گذاشتم و تویستی که اینجا گذاشتم و حالا پاکش میکنم. ببینید من اینجا کامپ تویستم رو میارم اینجا قرارش میدم. خب خیلی بزرگه، اسکیلش رو میام کم میکنم حالا به اندازه‌ای که میخوام و دو تا شیپ من اینجا قرار دادم که اندازه این شیشه عینکم است و میخوام این رو داخلش آلفا کنم. کافیه که کامپ این رو بگیرید، انتخاب کنید، از قسمت آلفا مت این رو بکشید روی این. میبینید که آلفا میشه داخل عینکم. اگه از ورژن های قدیمی تر استفاده میکنی این پنل آلفا مت برای شما کشویی هستش و فرق میکنه. توی ورژن های جدید این پنل یه کمی تغییر کرده. خب از همین تویسته میام یه کنترل دی میگیرم میذارمش بالاتر. برای این شیپ هم میخوام استفادهش کنم، میارمش سمت راست و اینجا میام که آلفا میکنم داخل این. به همین راحتی این حالت مارپیچ رو تونستیم با استفاده از شیپ مودیفایر تویست داخل عینکمون ایجادش کنیم. خب من دو تا طرح دیگه اینجا دارم که حالا یه جور دیگه میخوام از تویست استفاده کنم. ببینید من اینجا یه خط دارم که حالا خط رو با پن کشیدمش آماده و صاف هم از خطم، یعنی شیفت رو بگیرید خطتون صاف رسم میشه. من اینجا میام بهش تویست رو اضافه میکنم. ولی ببینید من تویست رو محورش از وسط به درد من نمیخوره. من میخوام این رو یه حالتی ایجاد کنم که شبیه آبنبات چوبی بشه دیگه. پس میام این سنترش و این محورش رو تغییر میدم، میارمش پایین. ببینید این رو تغییر بدید حالا نشون نمیده ولی خب میتونید ببینید دیگه الان این نقطه شده مرکز این تویسته، چون این الان اومده روی این قرار گرفته. و اینجا انگل رو که حرکت بدین حول این نقطه الان میاد
دوران میکنه و اون مارپیچ من ایجاد میشه. مثلا من این شکلی تا اینجا خوبه و با این ترفند میتونم این اشکال رو هم بسازم، حالا انیمیتش کنم یا طراحیش کنم داخل خود افتر افکت. خب این از این. شیپ بعدی من، ببینید یک مثلثی من اینجا رسم کردم و میخوام این رو به صورت یه پوست شکلات درش بیارم. حالا انجامش بدم میفهمید. ببینید اینجا من میام اول یه ریپیتر اضافه میکنم، این رو ریپیت میکنم، میام داخل ترانسفورم پوزیشنش رو 0 میکنم و روتیشن رو آلت کلیک میکنم، مینویسم که 360 تقسیم بر این رو میگیرم روی تعداد کپی ها. اینا رو توی جلسات ریپیتر کامل گفتیم، پلیلیست شیپ افتر افکت رو حتما از ابتدا نگاه کنید. خب مثلا اینجا تعداد کپی ها ما 7 قرار میدم. میبینید که مرکز این ریپیتر هم ریخته به هم دیگه و میام از قسمت انکر پوینت مرکزش رو درست میکنم. بازم توی جلسات قبلی در مورد انکر پوینت ریپیتر خیلی صحبت کردیم، حتما برید اون جلسات ببینید. من دقیق میام اینو تنظیمش میکنم وسط. خب تقریبا خوبه این از ریپیتر و میام فقط اینجا فقط میخوام یه موجی به این مثلثا بدم که حالت بهتری پیدا کنن. تویست رو بهش اضافه میکنم، همین موجی که داده اوکیه، ولی حالا یه کمی هم میشه بیشترش کرد و اون حالت پوست شکلات رو میتونیم، اون رویه شکلات رو میتونیم براشون ایجاد کنیم. خب همین دیگه. شیپ مودیفای تویست خیلی هم کاربردی نیست، توی پروژه خیلی استفاده نمیشه، ولی خب چیزایی که بیشتر کاربرد داشت رو من اینجا سعی کردم بهتون توضیح بدم.